جناب آقای محسن بهرایی عزیز. شما هم اولین جلسه‌تون هستش جناب بهرایی؟ مرور داشته باشیم و حسن. خب ما در جلسات قبلی در مورد در واقع بردهای مختلف صحبت کردیم و بنا شد دوستان عزیز 20 نوع از انواع میکروکنترلرهای مختلف رو که از خانواده های AVR و در واقع خانواده PIC بودن رو تحقیق بکنن و تمارین رو ارسال بکنن که دوستان عزیز این کار رو انجام دادن و من ازشون تشکر میکنم. انشالله آخر این جلسه یک تایم قرار میدیم برای ارائه دوستان و با ارائه دوستان در خدمت هستیم. ولی این مطالبی که این جلسه من میخوام در موردش صحبت بکنم در مورد در واقع خب جناب آقای امین مهدی قاسمی حضورشون رو ثبت کردم فکر می‌کنم. بله آقای گردبان، من حضور شما رو ثبت کردم. ممنون از محبت. خب در این جلسه ما در مورد برنامه‌نویسی بردهای راسپبری پای میخوایم صحبت بکنیم. بچه‌ها همونطور که میدونید بردهای راسپبری پای در واقع یک سری بردهای در واقع میکروکنترلری هستن که بر روی اونها ما میتونیم با استفاده از زبان برنامه‌نویسی که در واقع عملیات برنامه‌نویسی رو انجام بدیم. یکی از بزرگترین نقطه ضعف‌های در واقع زبان برنامه‌نویسی قدرتمند C++ که در گذشته نبود کتابخونه‌های گرافیکی قوی برای ساخت رابط‌های گرافیکی بود و این نکته باعث به وجود آمدن زبان QT شد. QT یک فرم در واقع یک فریمورک کراس پلتفرم هستش که برای زبان C++ ارائه شده و دارای کتابخونه‌های بسیار قدرتمند در زمینه رابط‌های گرافیکی و گرافیک دوبعدی و سه‌بعدی هست. توی بحث شبکه، ارتباط با سخت افزار و در واقع پردازش موازی و خیلی از مباحث دیگه از اون استفاده میشه و کلاس پلتفرم بودن QT این امکان رو به ما میده که یک بار در یک سیستم عامل در واقع کد رو بنویسیم و در سیستم عامل‌های دیگه به سادگی همون کد رو کامپایل بکنیم و برنامه رو اجرا بکنیم و امروزه از QT اکثر سیستم عامل‌های محبوب اون رو پشتیبانی میکنن، از جمله در واقع سیستم عامل در واقع FreeBSD، لینوکس، ویندوز RT، ویندوز CE و کلا شاخه ویندوز ها و iOS ها و در واقع امبدد لینوکس ها و اندروید ها و خانواده های OS X و سولاریس در واقع از مزیت های دیگه QT هستش که استفاده میشه و QT منبع باز هستش و در واقع اوپن سورس هستش و وجود در واقع نسخه رایگان اون به محبوبیت این ابزار بسیار قدرتمند بسیار کمک کرده. خب جناب محتشمی عزیز، من حضور شما رو هم ثبت می‌کنم، مشکلی نیستش. تشکر از محبتتون. پس فقط جناب آقای اشکان مهرانپور فعلا تشریف نیاوردن، درسته؟ ایشون هم تشریف آوردن.
خیلی همونطور که عرض کردم خدمتتون، در واقع برای نصب و پیکربندی زبان برنامه‌نویسی QT مراحلی رو باید بر روی کامپیوتر طی کنید. برای اینکه بتونید از زبان برنامه‌نویسی QT و کدنویسی اون استفاده بکنید، باید پروژه‌های راسپبری پای خودتون رو به صورت گرافیکی طراحی کنید. برای این کار ابتدا بایستی در واقع بسته نرم افزاری زیر رو نصب کنید و توجه داشته باشید که نصب بسته ها بایستی به ترتیب انجام بشه. در واقع بسته سودو در واقع apt get update و upgrade install در واقع qt4 و حالا بسته های مختلفی که اینجا نام برده رو باید از سایت دانلود بکنید و به ترتیب شروع به نصب اونها. با توجه به اینکه حجم بسته های نرم افزاری QT نسبتاً بالا هستش، به طور متوسط نصب و پیکربندی بسته ها حدود 30 الی 45 دقیقه زمان نیاز میبره و نکته مهم این هستش که در هنگام نصب بسته های فوق لازم هستش برد در واقع راسپبری پای به اینترنت متصل باشه و بعد از اتمام در واقع نصب لازم هستش که یک مرتبه برد راسپبری پای خودتون رو ریست کنید و در واقع نرم افزار از بسته سودو ریبوت ناو رو در واقع استفاده میکنید و بعد از اینکه ریبوت شد سیستم، حالا میتونید عملیات پروگرام کردن و برنامه‌نویسی رو انجام بدید. از منوی در واقع راسپبری پای، از منوی پروگرامینگ در واقع مشاهده میکنید بسته‌های نرم افزاری مربوط به نرم افزار QT اضافه شده و ما در واقع گزینه QT کریتور رو انتخاب میکنیم و این محیط برنامه‌نویسی در واقع وارد این محیط برنامه‌نویسی میشه. همونطور که توی شکل در واقع میبینید نحوه پیکربندی محیط برنامه‌نویسی QT رو میتونید مشاهده کنید. بعد از اینکه نصب بسته‌های نرم افزاری QT رو انجام دادید، لازم هستش که تنظیمات و پیکربندی‌های مربوط به کامپایلر و دیباگر و کتابخونه‌های مورد نیاز رو هم انجام بدید. برای این کار در منوی در واقع برنامه گزینه تولز رو انتخاب می‌کنید و گزینه آپشن رو انتخاب می‌کنید. طبق همون در واقع طبق مراحلی که توی تصویر در واقع مشاهده می‌کنید. وارد سرورد تولز شده و قسمت آپشن رو انتخاب. بعد از انتخاب آپشن شما وارد در واقع قسمت بعد از اینکه وارد تنظیمات شدید نوبت به ایجاد پروژه جدید میشه. برای این منظور در همون فرم اول گزینه نیو پروژکت رو انتخاب میکنید و در فرم بعدی گزینه QT Widgets Application رو انتخاب میکنید و سپس برای پروژه یک نام و یک مسیر دلخواه رو ذخیره میکنید و پروژهتون رو در نظر میگیرید و توی فرم های بعدی گزینه نیکس رو انتخاب میکنید تا نهایتاً به گزینه فینیش برسید. پس ما بعد از اینکه وارد محیط نرم افزار QT شدیم، از گزینه تولز قسمت آپشن وارد میشیم. توی قسمت آپشن در واقع توی نیو پروژکت ما نام پروژه‌مون رو اضافه میکنیم و یک مسیر دلخواه رو ایجاد میکنیم. قسمت کامپایلر و در واقع قسمت‌های مختلف رو که از قسمت بیلد انجام هستش رو در واقع انتخاب میکنیم و بعد از اون با توجه به نام و مسیر دلخواهی که انتخاب کردیم روی سیستم در واقع فایل رو انتخاب میکنیم، ایجاد میکنیم و بعد با در واقع کلیک کردن بر روی گزینه‌های نکست به گزینه فینیش خواهیم رسید که در واقع یک پروژه در واقع پیش‌فرض رو ایجاد می‌کنیم. خب بعد از اینکه پروژه پیش‌فرض رو اجرا کردیم و ایجاد کردیم،
برای برنامه‌نویسی وارد محیط QT میشیم و در این مرحله در واقع برنامه‌نویسی بورد راسپبری پای رو با استفاده از زبان QT آموزش میدیم و توضیح خواهیم داد. خب کتابخونه‌های در واقع رایتینگ پی آی برای ارتباط با پایه‌های در واقع راسپبری پایتون هستش که به صورت GPIO استفاده میشه و بایستی کتابخونه مزبور رو به قسمت فایل های در واقع پیکربندی QT اضافه کنید که برای این منظور از پنل سمت چپ فایلی رو که با پسوند .pro هستش رو باز میکنید و در انتهای اون کدهای زیر رو اضافه میکنید که با استفاده از حالا در واقع صفحه کلید کیبوردتون این کد رو این دو خط کد رو اضافه میکنید به انتهای در واقع صفحه کدتون و در این پروژه در واقع ما میخوایم فرمی رو طراحی کنیم که دارای 2 تا دکمه باشه که برای خاموش کردن و روشن کردن یک LED مورد استفاده قرار باید توجه داشته باشید که از کتابخونه در واقع رایتینگ پی آی استفاده بکنید و برای برنامه‌نویسی پایه یه GPIO یه راسپبری پای از اون استفاده کنید. لذا بایستی کتابخونه مورد نظر رو در قسمت برنامه‌نویسی اصلیتون به پروژه اضافه بکنید که در واقع برای این منظور از پنل سمت چپ گوشه در واقع سورستون رو میتونید گسترش بدید و فایل در واقع mini-window.cpp رو انتخاب میکنید و کدهای مورد نظر رو شروع به نوشتن. در ابتدا با استفاده از دستور زیر کتابخونه در واقع رایتینگ پی آی رو زمینه میکنید که با دستور شارپ در واقع writingpi.h مخفف در واقع معرفی یک کتابخونه هستش این رو اضافه میکنید. بعد از زمینه کردن در واقع کتابخونه رایتینگ پی آی در بدنه برنامه‌نویسی محیط QT بایستی در واقع تنظیمات اولیه کتابخونه مزبور رو انجام بدید و برای این کار میتونید از دستور زیر استفاده کنید که در واقع دستور رایتینگ پی آی ستاپ هستش که با پرانتز باز و بسته و در واقع سیمیکالون میتونید این دستور رو به اتمام برسونید و پس از اون بایستی پایه هایی رو که میخوایم LED رو به اون متصل کنیم رو به صورت خروجی در نظر بگیریم باید در واقع زمانی که از کتابخونه رایتینگ پی آی برای پیکربندی در واقع GPIO بورد راسپبری پایتون استفاده میکنید برای تعریف پایه های خروجی میتونید از کد پینگ مود استفاده بکنید و پایه شماره 7 رو به عنوان آوتپوت و خروجی در نظر بگیرید. پس این در کد در واقع پینگ مود پرانتز باز 7 ویرگول آوتپوت مشخص میکنه که پایه شماره 7 به صورت خروجی تعریف شد. خب همونطور که مشاهده میکنید در واقع شکل شماتیک مدار پروژه رو هم که در ادامه میبینید در واقع بورد راسپبری پای رو در واقع متصل میکنیم به بریک بوردمون و در واقع پایه شماره 7 رو به LED متصل میکنیم و یک پایه رو هم به زمین به گرند وصل میکنیم و در واقع به این صورت میتونیم برای روشن و خاموش کردن این LED دستور راست رو و برنامه‌نویسی رو انجام. همچنین در ادامه می‌خوایم در واقع پروژه خودمون رو به صورت فرمی طراحی بکنیم که عملیات مربوط به روشن و خاموش کردن LED رو از طریق یک فرم برنامه‌نویسی شده انجام بده و کنترل کنیم که این منظور از در واقع برای منظور از پنل سمت چپ در واقع خشم‌خونت گوشه فرم ها رو گسترش میدید و فایل در واقع mywindows.ui رو انتخاب میکنید که در واقع با انجام این کار پنجره جدیدی باز خواهد شد که در پنل سمت چپ مجموعه ای از
ویوها و کنترل ها رو قرار میده و با استفاده از اونها میتونید فرم مورد نظر خودتون رو طراحی کنید. برای افزودن دکمه میتونید از زیر شاخه باتون در واقع روی پوش باتون کلیک بکنید و به پروژه خودتون اون رو اضافه بکنید و خصوصیات شی مورد نظر رو تغییر بدید و برای تغییر نام در واقع ویو مورد نظر خودتون رو انتخاب میکنید و از پنل سمت راست در پنجره مربوط به خصوصیات قسمت پروپرتیز خاصیت تکست رو تغییر میدید و سایر خصوصیات رو هم میتونید تنظیماتش رو تغییر بدید. همونطور که توی شکل میبینید در واقع از قسمت پوش باتن ما دو تا دونه دکمه رو انتخاب کردیم، نامشون و کپشنشون رو تغییر دادیم و حالت روشن و خاموش رو در نظر گرفتیم و حالا نحوه قرارگیری و اندازه و در واقع طول و عرض ارتفاع اون دکمه ها رو در نظر میگیریم و حالا خاصیت های دیگه رو میتونید تغییر بدید. بعد از اینکه دکمه های مورد نظرتون رو به فرم اضافه کردید، تو گام بعدی در واقع رویدادهای مهمی هستش که مد نظرتون هستش برای برنامه‌نویسی انجام بدید. برای مثال می‌کنیم زمانی که روی دکمه روشن کلیک می‌کنید LED روشن بشه و زمانی که روی دکمه خاموش کلیک می‌کنید در واقع LED خاموش بشه. برای این منظور نیاز داریم که هر یک از دکمه‌های موجود روی فرم رویداد رو برای قسمت کلیکشون در واقع برنامه رو بنویسیم که برای این کار روی شی مورد نظر راست کلیک کرده و گزینه Go to Slot رو انتخاب می‌کنیم و پنجره‌ای که باز میشه در واقع گزینه کلیک رو انتخاب می‌کنیم که با این کار در واقع به محیط برنامه‌نویسی هدایت میشیم و دستوراتی رو که می‌خوایم برای هنگام کلیک کردن روی این دکمه اتفاق بیفته میتونید درون اون بلاک بنویسیم و برای روشن شدن در واقع LED دستورات زیرا می‌نویسیم که از دستور void main window دو نقطه در واقع آن باتون کلیکت در واقع رویه‌ای هستش که صدا زده میشه و با دستور در واقع دیجیتال رایت توی پرانتز 7 and 1 و در نهایت پرانتز رو میبندیم و سیمیکالون رو می‌نویسیم. این دستور به ما این رو میده، این مفهوم رو میرسونه که در واقع پایه شماره 7مون مقدار طلوع یا 1 رو برگردونه و ولتاژ رو به عنوان خود میده که برای روشن شدن در واقع LEDمون این ولتاژ اعمال میشه و LEDمون روشن میشه و برای خاموش شدن در واقع LED هم میتونیم از همون دستور قبلی استفاده بکنیم، فقط قسمت دوم رو به جای 1 صفر می‌نویسیم و ولتاژ رو در واقع آلت میکنه و قطع میکنه و در واقع مدارمون LEDمون خاموش خواهد شد. پس به همین طریق همونطور که مشاهده میکنید تو قسمت فرم برنامه‌نویسی قسمت در واقع کدینگش ما میتونیم از دو تا قطعه کد در واقع مشخص شده دیجیتال رایت استفاده بکنیم و LEDمون رو که به پایه شماره 7 متصل بود روشن و خاموش بکنیم. برای کامپایل شدن و اجرای برنامه کافی هستش که آیکون مثلث سبز رنگ رو انتخاب بکنیم که در این صورت ابتدا کدهای نوشته شده کامپایل میشن و در صورت عدم وجود خطا یا خروجی در واقع پروژه به شکل زیر نمایش داده میشه و میتونید ازش استفاده بکنید. پس ما برای اجرا حتما بر روی مثلث سبز رنگ که اینجا برای کامپایل کردن مشاهده میکنید توی این قسمت از شکل در واقع بر روی اون کلیک میکنیم و در واقع میتونیم عملیات کامپایل رو انجام بدیم. خب همونطور که مشاهده میکنید در واقع تو این یک بحث آموزشی سعی شد که در واقع یک پروژه خیلی کوچیک رو به زبان کیوتی در واقع آموزش بدیم که حالا به سایت در واقع در این در واقع آموزش برنامه‌نویسی بورد راسپبری پای میتونید مراجعه بکنید و مثال‌های متنوع دیگه‌ای رو در واقع
مشاهده بکنید و ازش استفاده. خب دوستان عزیز، من مطلب دیگه رو این جلسه نمیخوام آموزش بدم و به همینجا بسنده میکنم. اگر دوستان عزیز از قسمت برنامه‌نویسی بردهای راسپبری پای که در این جلسه تدریس شد سوالی دارن و نکته ابهامی هستش، لطفا مطرح کنید که ما پاسخ بدیم و بعد از اون انشاءالله بریم سراغ ارائه های دوستان و در واقع دوستان ارائه های خودشون رو شروع بکنن و انجام بدن. بکشید، سرچ بکنید انواع مختلفش رو و در واقع محصولاتی که با استفاده از بردهای راسپبری پای توی صنایع مختلف استفاده میشن رو مد نظر قرار بدید و برای ما اون رو ارسال بدید. خب اگر اجازه بدید من از قسمت شیرینگ خارج بشم و بریم سراغ ارائه دوستان. بسیار خب دوستان عزیز، اولین فردی که آمادگی ارائه دادن رو لطفاً کامنت بکنن که من اجازه دسترسی بهشون بدم تا ارائه اول خودشون رو انجام بدن. الان صفحه بنده رو دارین؟ بله، در خدمتتون هست. بفرمایید. استاد، بنده موضوع ارائه بنده انواع پورت یو اس بی، دسته‌بندی و معرفی انواع پورت یو اس بی از لحاظ ظاهر و سرعت که انواع پورت یو اس بی از لحاظ ظاهر به 3 دسته زیر تقسیم میشه A, B, C که اینجا شکل‌های مختلفش رو میتونید ببینید. USB تایپ A، USB تایپ B، USB تایپ میکرو A و USB تایپ C و غیره که دونه دونه من میام اینجا براتون توضیح میدم. پورت USB تایپ شناخته شده ترین و متداول ترین پورت که از نوع A. این پورت مستطیل شکله، همچنین تمامی دستگاه‌ها و فلش مموری و وسایل دیجیتالی از این پورت پشتیبانی میکنن. پورت بعدی USB تایپ B. USB تایپ B معمولا در پرینترها و اسکنرها دیده میشه، اما برخی از زیر کلاینت ها یعنی مینی کامپیوترها هم این پورت رو پشتیبانی میکنن. کامپیوتر کوچیک. در این مدت سرعت تبادل اطلاعات در پورت‌های مختلف فرق چندانی با یکدیگر ندارن و تنها نکته قابل توجه شکل اتصال آنها میباشه، یعنی از لحاظ ظاهری فقط تفاوت داره. دسته بعدی پورت USB تایپ مینی B. پورت USB تایپ مینی از سایز کوچکتری نسبت به پورت USB تایپ B برخوردار است. این پورت معمولا در وسایل جانبی کوچکتر مانند MP3 پلیر ها و برخی از تلفن های همراه مورد استفاده قرار میگیره. دسته بعدی USB تایپ میکرو B که کوچکترین نوع پورت های میکرو هستن. این پورت به دلیل اندازه کوچکی که داره ریشن کورد رو در تلفن های همراه به خود اختصاص داده. این هم شکلشه که میتونید ببینید مینی بی و این هم میکرو بی. و دسته بعدی USB تایپ C که جدیدترین نوع پورت USB که علاوه بر رفع نواقص اتصال از سرعت بالاتری نیز برخورداره. بیشتر از این نوع پورت نوع نسل جدید پورت USB یعنی 3 و 1 هستند که قابلیت ارسال دیتا با سرعت 1250 مگابایت بر ثانیه را دارا هستند. این پورت از تکنولوژی تاندربولت استفاده میکنه که این تکنولوژی را در اسلاید بعدی توضیح میدم. تکنولوژی تاندربولت چیه؟ نوعی تکنولوژی جهت انتقال اطلاعات با سرعت بالا. این تکنولوژی داره نسخه‌های مختلفیه و آخرین نسخه هم به تاندربولت 3 شناخته میشه. حد اکثر سرعت انتقال اطلاعات در نسخه اولیه تاندربولت معادل 10 گیگابیت بر ثانیه بود که در نسخه‌های دوم و سوم این تکنولوژی به ترتیب 20 و 40 گیگابیت بر ثانیه افزایش پیدا کرد.
در حالی که نسخه‌های اول و دوم تکنولوژی تاندربولت از درگاه‌های مینی دیسپلی استفاده می‌کردن، تاندربولت 3 از همون درگاه USB-C استفاده می‌کنه، USB Type C. می‌توان از کابل‌های تاندربولت 3 به عنوان USB-C عادی استفاده کرد و بالعکس، اما برای دستیابی به سرعت 40 گیگابیت بر ثانیه دستگاه شما، یعنی دستگاه مقصد، باید به چیپ تاندربولت C نیز مجهز باشه. پس اگر صرفاً یک درگاه USB-C عادی و یک کابل USB-C در اختیار داشته باشیم، نمی‌توانیم انتظار دستیابی به سرعت تاندربولت 3 را داشته باشیم. حالا تفاوت USB 2 و USB 3 چی؟ تفاوت ظاهری USB 2 و USB 3 نخستین راه تشخیص تفاوت USB 2 و USB 3 تفاوت ظاهریشون. تفاوت مشهوری که میتوان در این نوع فلش‌ها یافت در رنگ پورت آن است. کانکتورهای داخلی USB 2 معمولا سیاه رنگ و USB 3 به رنگ آبی هستند. همچنین کانکتورهای پورت‌های USB 3.1 نیز معمولا دارای رنگ قرمز هستند. یکی از تفاوت‌های USB 2 و USB 3 سرعت آن هستند. یکی از مهمترین تفاوت‌هاشون در سرعت انتقال داده آنها است. طبیعتاً با بالا رفتن نسل USB ها سرعت آنها نیز افزایش خواهد داشت. سرعت USB 2 به مقدار 480 مگابیت معادل 57 مگابایت بر ثانیه است، در حالی که سرعت USB 3 تقریباً 10 برابر آن، یعنی سرعت USB 3 4800 مگابیت معادل 572 مگابایت بر ثانیه است. اما USB های 3.1 یعنی پا را از این فراتر گذاشتن و دارای سرعت 10,000 مگابیت معادل 1 گیگابایت بر ثانیه است. یکی دیگر از تفاوت‌هاشون هم سطح ولتاژ مورد نیاز این USB هست. یکی از معدود مواردی که هیچ تفاوتی بین فلش‌های نسل 2 و 3 وجود ندارد سطح ولتاژ آنها است. هر دوی این فلش‌ها به مقدار ولتاژ 5 ولت برای کار کردن نیاز دارند. البته فلش‌های نسل 3.1 به مقدار 20 ولت برای عمل کردن نیاز دارند. جناب امینی عزیز، صداتون رو ما قطع و بس میشنویم و الان صدای شما رو نداریم. اگر لطف بکنید و میکروفون خودتون رو ریست بکنید. فکر کنم اینترنت شما مشکل داره. دوستان میگن خوبه صدای. ممنون میشه. دوستان الان صدا صدای بنده رو داریم؟
آقای مبشری، من صدای شما رو ندارم. اگر زحمت بکشید یک بار دیگه. خواهش میکنم، در خدمتتون هست. استاد من این اسلاید آخر رو دوباره توضیح میدم. سطح ولتاژ مورد نظر این USB 2 و 3 و 3 و 1 یکی از معدود چگونه است؟ یکی از معدود مواردی که هیچ تفاوتی بین فلش های نسل 2 و 3 وجود ندارد سطح ولتاژ مورد نیاز آنهاست. یعنی سطح ولتاژ مورد نیاز 2 و 3 هیچ فرقی با هم ندارد. هر دو این فلش ها به مقدار ولتاژ 5 ولت برای کار کردن نیاز دارند. البته فلش های نسل 3 و 1 به مقدار 20 ولت برای عمل کردن نیاز دارند. این قابلیت به این فلش ها اجازه میدهد که از آنها برای کار در دستگاه بزرگتر استفاده نمایند. استاد این بود ارائه بنده. تموم شده. خیلی ممنون از اینکه گوش. ما تشکر میکنیم از شما جناب آقای مبشر امینی عزیز. دوستان عزیز اگر سوالی دارن مطرح بکنن و جناب آقای امینی پاسخگو باشن. اگر کسی سوالی نداره نفر بعدی لطفاً اعلام بکنه که ما اجازه دسترسی بدیم و ارائهشون رو انجام. سوال بنده میاد. یک لحظه اجازه بدید. ما در خدمت شما هستیم. پس اگر اجازه بفرمایید جناب آقای فروردین، ما بعد از ارائه آقای شیرزایی با شما در ادامه خواهیم بود و ارائه شما را خواهیم داشت. استاد فایل لود شده برای شما؟ بله ما فایل شما رو داریم. خب ارائه بنده درباره میکروکنترلرهای PIC هستش. تمرین جلسه قبله که لیست نمونه‌اش رو اندازش کردم که از شماره 1 شروع کنیم. اولین میکروکنترلر PIC 16F819 IP هستش که یک میکروکنترلر 8 بیتی از خانواده PIC با مقدار حافظه 3.5 کیلوبایت و نوع نصبش هم DIP هست. دومین میکروکنترلر PIC 16F630 IP هستش که این میکروکنترلر هم 8 بیتی و از خانواده PIC که حافظش 1.75 کیلوبایت و نوع نصبش هم DIP. به همین ترتیب میکروکنترلر بعدی 16F73 ISP هستش که این میکروکنترلر هم 8 بیتی و از خانواده PIC و حافظش 7 کیلوبایت فرق میکنه با انواع قبلی و از نوع DIP هستش نوع نصبش. و میکروکنترلر چهارم 16LC 923 04 آیل هستش که 8 بیتی و از خانواده PIC و حافظه 7 کیلوبایت از نوع SMD که نوع نصبش هستش SMD که تفاوت SMD و DIP هم اینه که SMD تفاوتش توی پایه های میکروکنترلر هستش، فرق بین SMD و DIP. و میکروکنترلر 5 PIC 16F876 AISO هستش که 8 بیتیه و از خانواده PIC مقدار حافظه 14 کیلوبایت از نوع SMD هست. به همین ترتیب میکروکنترلر 6 PIC 16F74 IP هستش که 8 بیتی از خانواده PIC و مقدار حافظه 7 کیلوبایت و نوع نصبش هم DIP که میکروکنترلر شماره 7 12F509 ISN هستش که 8 بیتی از خانواده PIC و مقدار حافظه 1.5 کیلوبایت که نوع نصبش هم SMD هستش روی بورد. و میکروکنترلر شماره 8 PIC 12F629 IP هستش
که 8 بیتی از خانواده PIC و حافظه 1.75 داره. حالا این تعداد، چون تعداد میکروکنترلر زیاده، من این پایین یه جدول کشیدم، اینا رو همه رو با هم مقایسه کردم. اینجا توضیح بدم فکر کنم بهتر باشه که میکروکنترلر اولمون نوع نسلش DIP بود و سری میکروکنترلر سری ساختش PIC 16F و پین های I/O اینپوت آوتپوتش 16 تاست و مقدار حافظه 3.5 و سرعت پردازنده 20 مگاهرتز که حداقل ولتاژ تغذیه تکیش 2 هستش و حداکثر ولتاژ تغذیه تکیش 5.5 هستش. شیردایی عزیز، من صدای شما رو ندارم و ظاهرا میکروفونتون ارتباطش قطع شد. صدای من هستش؟ صدای من میاد دوستان؟ اصلا فکر کنم مشکل اینترنت شما باشه، بچه ها صدای من داره. خب من در خدمتتون هستم. بله، احساس میکنم که کانکشن اینترنت من دچار مشکل شد. بفرمایید شما ارائه‌تون رو. بله، میکروکنترلر دوم از نوع DIP نوع نصب بردش و سری میکروکنترلر 16F و پین های I/O 12 تا و حافظه فلشش 1.75 و سرعت پردازندش 20 مگاهرتز و مثل میکروکنترلر قبلی حداقل و حداکثر ولتاژ تغذیه تکیش بر حسب ولت 2 و 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی هم به همین صورت، فقط پین های I/O و حافظه فلشش فرق میکنه که 22 تا پین I/O داره و 7 تا حافظه فلش داره بر حسب کیلوبایت. و میکروکنترلر بعدی از نوع SMD هستش که این قابلیت رو میده که کوچکتر نصب بشه روی بورد و سری میکروکنترلرش PIC 16L سینو XX هست و پین های I/Oش 25 تاست و حافظش 3.5 کیلوبایت. سرعت پردازنده 8 مگاهرتز و تغذیه تکی 2.5 و تغذیه تکی حد اکثرش 6 هستش، حداقلش هم 2.5. میکروکنترلر بعدی به همین صورت هستش، فقط سریش ساختش همون F78X هستش با این تفاوتشه. پین های I/Oش 22 تا، حافظش 14 تا و سرعت پردازندش 20 مگاهرتز، حداقل ولتاژش 2 و حداکثر ولتاژش 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی نوع نصبش DIP و سری ساختش PIC 16F مثل این میکروکنترلر بالا. پین های I/O 33 تاست، حافظش 7 کیلوبایت، 20 مگاهرتز سرعت داره و حداقل و حداکثر ولتاژش هم 2 و 5.5. میکروکنترلر بعدی SMD سری ساختش PIC 12F، پین های ورودی خروجیش 6، حافظش 1.5 کیلوبایت، سرعت پردازندش 4 مگاهرتز، تغذیه حداقل و حداکثر ولتاژ تغذیهش مثل سری‌های قبلی 2 و 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی هم از نوع DIP هستش، نوع نصبش روی بورد DIP هستش و سری میکروکنترلر PIC 18F هستش. پین های I/Oش 24 تاست مثل حافظه فلشش که 24 کیلوبایته، سرعت پردازندش 48 مگاهرتز، حداقل ولتاژ و حداکثر ولتاژ 2 و 5.5 هستش. اکثر این میکروکنترلرها همین ولتاژ رو دارن. میکروکنترلر بعدی
از نوع SMD هستش نوع نصبش و PIC 16F سری ساختش هست. پین‌های iOS 36 14 کیلوبایت حافظه فلش 32 مگاهرتز سرعت پردازندش 1.8 و 5.5 حداقل و حداکثر ولتاژ تغذیه تکی هستش. میکروکنترلر بعدی هم به همین صورت، فقط سری ساختش PIC 16LC9 پین های آیوش 22 تاست. حافظش رو من نتونستم پیدا کنم، حافظه فکر کنم 0 باشه، نمیدونم حالا، و هم توی خط فاصله اینجا گذاشتم و سرعت پردازندش 20 مگاهرتز، حداقل ولتاژش 2.5 و حداکثرش 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی هم همین جور، نوع بردش نوع نصبش SMD، سری میکروکنترلر PIC 16F و پینای ورودی 24 و حافظش 7 کیلوبایت. سرعت پردازنده مثل میکروکنترلر قبلی و حداقل ولتاژ 2 و حداکثر ولتاژش 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی نوع نصبش DIP، سری ساختش PIC 16LC9 و پینهای ورود خروجیش 13 تاست. حافظش رو پیدا نکردم و سرعت پردازندش 4 مگاهرتز، حداقل ولتاژش 4 و حداکثر ولتاژش 6. این نسبت به بقیه‌شون متفاوته. میکروکنترلر بعدی نوع نصبش DIP و سری میکروکنترلر PIC 12F هستش. پین‌های iOS 6 حافظه 3.5 کیلوبایت، سرعت پردازنده 20 مگاهرتز، حداقل ولتاژ تغذیه تکی 2 و حداکثر 5.5 هستش. میکروکنترلر بعدی SMD هستش نوع نصبش روی بورد و سری میکروکنترلر PIC 18F، پین‌های iOS 68 حافظه 128، سرعت پردازنده 40 مگاهرتز و ولتاژ ورودی خروجی حداقل و حداکثرش 2.5. میکروکنترلر بعدی از همون نوع قبل نوع نصبش SMD، سری ساختش فرق میکنه PIC 16F، پین‌های ورودی و خروجیش 12، حافظش 3.5 کیلوبایت، سرعت پردازندش 32 مگاهرتز، حداقل ولتاژ تغذیه تکیش 2.3 و حداکثر ولتاژ تغذیه تکیش 5.5. میکروکنترلر بعدی از نوع DIP هست سری نصبش و سری ساختش PIC 16F، پین‌های iOS 16 تا و حافظه فلش 7 تا، 20 مگاهرتز سرعت پردازندشه و حداقل و حداکثر ولتاژ هم مثل اکثر میکروکنترلرهای PIC 2 و 5.5 هست. میکروکنترلر بعدی از نوع SMD نوع نصبش و سری ساختش هم مثل میکروکنترلر قبلی PIC 16F با تفاوت پین‌های ورودی و حافظه که 22 تا پین ورودی خروجی داره. حافظش 14 کیلوبایت، سرعت پردازندش 20 مگاهرتز و حداقل حداکثر هم 2.5 ولتاژ تغذیه تکی. میکروکنترلر بعدی SMD از نوع بالا هستش، فقط سری ساختش فرق میکنه PIC 24F، پین‌های ورودی خروجیش 53 تاست و حافظش بیشتر از همه این میکروکنترلرهای دیگه است و 256 کیلوبایت، سرعت پردازندش 32 مگاهرتز و حداقل ولتاژ و حداکثر ولتاژ 2 و 3 و 6 هست. میکروکنترلر آخر از نوع DIP هستش و سری میکروکنترلر سری ساخت PIC 16F هست، پین‌های ورودی خروجی 35 تاست و حافظش 14 کیلوبایت، حافظه فلشش. سرعت پردازنده مطابق معمول 20 مگاهرتز مطابق اکثر این میکروکنترلرهای PIC. حداقل ولتاژ تغذیه 2 هستش و حداکثر ولتاژ تغذیه تکی 5.5 هستش. استاد این ارائه بنده بود، دوستان اگر سوالی دارن در خدمت. من تشکر میکنم از شما جناب آقای
آقای شیرزایی عزیز توضیحاتتون می آوردید که بچه ها با در واقع شکل ظاهری میتونن کنترلرها هم آشنا بشن. من ممنونم از شما. تشکر میکنم. شکل ظاهریشون رو هم میتونم نشون بدم، فقط یه ذره وقت گیره. من در خدمتشون هستم و جناب آقای شیرزایی در که نفر بعدی لطفاً آمادگی ارائه داشته باشه و دسترسی بهشون بدیم که ارائهشون رو انجام. الان بهتر. خب آقای فروردین عزیز، ما در خدمتتون هستیم. ارائه‌تون رو میتونید آغاز بفرمایید. سلام استاد، روزتون بخیر، خسته نباشید. در خدمتتون هستم، بفرمایید. قسمت ارائه فایل رو من الان نمیبینم، چطور میتونم این کار رو یک فایلی شیر بکنم توی موبایل؟ راهنماییشو بفرمایید یا دسترسی رو به من دادید؟ اجازه دسترسی رو بهتون دادم. توی قسمت وسط صفحه شیرینگ رو روش کلیک بفرمایید و فایلتون رو شیر بشه. استاد یه لحظه اجازه بدید، من الان با سیستم فایلم رو شیر میکنم چون روی سیستمم میکروفون ندارم. من فایل رو شیر میکنم، بعد از اینجا با میکروفون صحبت میکنم. موردی نداره؟ مشکلی نداره، بفرمایید. مشکلی نیست.
خب الان صدای بنده رو دارید؟ بفرمایید در خدمتتون هستم. خب بنده ایمان فروردین هستم، دانشجو کاردانی نرم افزار و با هم دیگه می‌خوایم نسل‌های مختلف و پورت‌های کامپیوتر رو بررسی بکنیم. خب در اولین و بهترین پورتی که روی کامپیوترها به وجود اومد پورت USB بود. USB مخفف یونیورسال سریال باس هستش که اولین استاندارد USB توی سال 1996 میلادی به نام USB 1 تولید شد و USB به منظور اتصال لوازم جانبی به کامپیوتر ایجاد شد. توی نسل دوم که در سال 2000 داشتیم و نسل‌های بعدی هم که به عنوان USB 3 هستش در سال 2008 توسط مایکروسافت تولید شد و عرضه شد. ما همه این USB ها رو میتونیم در انواع و اقسام و سایز های مختلف ببینیم. خب اگر بخوایم انواع درگاه USB رو ببینیم، ما میدونیم که USB ها فارغ از اینکه از چه نوع مدلی هستند 3 یا 4 استاندارد رو دارند. استاندارد اول USB 1، USB 2، USB 3 و USB 3.1 هستش. حالا میریم سراغ مدل های مختلف که میتونه یک USB داشته باشه. نوع A اونها میشه مشهورترین پورت USB که نوع A هستن که معمولا مستطیل هستن و مسطح هستن که برای اتصال لوازم شخصی و همچنین وسایل جانبی به کامپیوتر استفاده میشد. نوع بی اونها که مربع شکل هستن معمولا روی چاپگرها، هارد درایو های اکسترنال، ویدیو رکوردرها یا موارد این چنینی بودند تا استفاده میشدن. از نوع بی اونها میتونیم به مدل های مختلفی باز اشاره بکنیم، مثل مینی یو اس بی ها و میکرو یو اس بی ها که در ادامه با همدیگه به بررسی اونها هم میپردازیم. خب پورت مینی یو اس بی ها رو ما اینجا عکسش رو داریم و بررسی میکنیم. توی بخش مینی یو اس بی ها به دو حالت A و B تبدیل میشن که مینی در وسایل نظیر هارد دیسک های اکسترنال مثل MP3 پلیر ها به دلیل داشتن پورت های کوچک استفاده میشن. مینی یو اس بی تایپ B به اندازه قابل توجه کوچکه و در دستگاه قدیمی مثل دوربین ها و گوشی ها دیده میشه. در حال حاضر این نوع یو اس بی منسوخ شده. البته این دو حالت از نظر ظاهری تقریبا مشابه همدیگه هستن، ولی تفاوت اصلی مینی A و مینی B در سایز اونها است که در تصویر هم قابل مشاهده است. من هر دو مدل اونها رو توی تصویر قرار دادم. خب میریم سراغ میکرو یو اس بی ها. تا الان داشتیم مینی یو اس بی ها رو بررسی می‌کردیم، الان رفتیم سراغ میکرو یو اس بی ها. آخرین و کوچکترین عضو یو اس بی ها میشه میکرو یو اس بی ها که میکرو یو اس بی ها مانند مینی یو اس بی ها دارای دو گروه A و B هستند و پورت های مینی دلیل داشتن ابعاد کوچکتر شامل 5 پینن که توان 5 وات رو برای 1 پین میتونن انتقال بدن. این پورت‌ها بیشتر در اسمارت فون ها به خاطر ساختار کم حجم و اندازه کوچیکی دارن معمولا مورد استفاده قرار میگیرن که تا گوشه قبل‌تر تا چندین نسل گوشه قبل می‌دیدیم که از میکرو یو اس بی ها استفاده میشه. میریم سراغ سومین نسل یو اس بی ها یا همون یو اس بی تایپ C. از نظر ظاهری شباهتی به پورت‌های ماکرو دارن و تایپ به سری ماکرو تایپ B دارن. تایپ C ها داره لبه های گردی هستن که حد اکثر توان انتقال تایپ C، یعنی توانی از طریق درگاه یو اس بی میتونیم انتقال بدیم، حدود 5000 میلی آمپره. در تایپ C ولتاژ خروجی تقریبا 30 واته. کابل یو اس بی ها USB-C ها توانایی همزمان شارژ و انتقال اطلاعات رو مثل نسل قبل داره. از پورت USB تایپ C استفاده میکنه شرکت هایی مثل سامسونگ در سری های گلکسیش، مثل سری های نوتش، خواهی از سری نوباتری ای به بعدش دقیقا از همین نوع USB استفاده میکرد. موتورولا و برندهای دیگه ای که میدیدیم از این نوع USB ها داشتن استفاده میکردن. USB تایپ C به صورت ریول میمونه. یعنی چی؟ یعنی که شما از هر دو طرف میتونید از اونها استفاده بکنید، ولی اگر دقت میکردین یو اس بی های نسل اول و دوم حتما از یک طرف قابل استفاده بود، ولی در تایپ C این مورد رو ما برطرف کردیم و دیگه همچین مشکلاتی رو نخواهیم داشت. توی نسخه های بعدی
ما اومدیم یک نگاه کلی نسبت به نسل‌های USB ها بندازیم که به عنوان مثال USB 1، USB 2 و USB 3.1 و USB 3. خب ما USB 1 رو در سال 1996 داشتیم که به عنوان یک پورت ورودی به کامپیوترها و تجهیزات جانبی بود که با هم دیگه نگاه کردیم. و اگر بخوایم به USB 2 بپردازیم، توی این مرحله نسخه USB 2 در سال 2000 میلادی پا به عرضه وجود گذاشت که اغلب سیستم‌های سخت افزاری موجود در جهان که قبل از سال 2011 تولید شده باشند همچنان از همون USB 2 استفاده می‌کنند. یک استاندارد درگاه USB 2 سیاه و سفیده. در این استاندارد حداکثر نرخ تبادل اطلاعات 408 مگابیت بر ثانیه یا همون 60 مگابایت بر ثانیه میباشه که در مقایسه با نسل یکش بسیار سریعتر حساب میشد. استاندارد USB 2 4 خط انتقال داده داره که 2 خط از این خطوط برای جابجایی داده هاست، یکی از اونها به عنوان تغذیه کننده برق و دیگری به عنوان اتصال دهنده به زمین مورد استفاده قرار میگیره. جریان برقی از این نسخه USB عبور میکنه برابر با 100 میلی آمپر و به دلیل ضعیف بودن نمیتونیم همزمان داده ها رو دریافت و ارسال بکنیم و همزمان شارژ رو برای این کابل داشته باشیم. این سراغ نسل بعدی همون استاندارد USB 3. در استاندارد USB 3 که در سال 2008 ارتقا پیدا کرد، این USB انتقال بیش از 10 برابر سریعتر از نسخه قبلی خودش رو داشت و USB 3 به نام‌های دیگری مانند USB سوپر اسپورت و USB 3 شناخته میشد. حداکثر سرعت انتقال اطلاعات استاندارد USB 3 معادل با 400 مگابایت یا 2.2 گیگابیت بر ثانیه محسوب میشد. USB 3 میتونه با حداکثر 6 واحد توان 105 میلی آمپری را ارائه ده که جمعاً 800 میلی آمپر رو پشتیبانی میکنه. چند سال بعد استاندارد USB 3 به دلیل اهداف تبلیغاتی به نام USB 3.1 جنریشن 1 نامگذاری یافت که انتقال اطلاعات استاندارد USB 3 اندازه همون نسل اول USB 3 بود، ولی توی استانداردهای جدیدتری که بعداً تولید شد توی جنریشن 1 از سرعت 5 گیگابایت به حداکثر 10 گیگابایت توی این نسخه ها ارتقا پیدا کرده بود و واقعا سرعت انتقال قابل توجهی رو داشت. توی نسخه های بعدی رو ما توی تصویر هم با هم دیگه میبینیم. USB 2، USB 3 و 3.1 رو در کنار هم دیگه میتونیم ببینیم که به چه صورتی هستن. به عنوان مثال استاندارد 3.1 نسل دومی در جهت ارتقاء استاندارد USB 3.1 بود که در سال 2012 به بازار عرضه شد. USB 3.1 نسل دوم با نام‌های دیگری مثل سوپر اسپید پلاس یا USB 3.1 10 گیگابیت نامگذاری شناخته شد. سرعت انتقال اطلاعات این استاندارد 10 گیگابایت بر ثانیه هستش. برای این استاندارد نیز امکان اتصال به درگاه‌های قدیمی‌تر وجود داره. منبع تغذیه برق در این استاندارد میتونه جریان 5000 میلی آمپری رو مثل نسل 3 خودش انتقال بده. ما اگر بخوایم با هم دیگه جمع‌بندی تا همین جا داشته باشیم، USB 2 ها و USB 1 ها هم شکلشون با USB 3 یکی هست یا همون USB 3 یکی هست، ولی فقط بحث بر اساس رنگ بندی و انتقال اطلاعات و جریان انتقالی اونها هستش که ما با هم دیگه بررسی اونها انجام دادیم. حالا میایم مقایسه نسخه های مختلف رو در کنار هم دیگه داشته باشیم. بخش اول سرعت اوناست. سرعت ارسال و دریافت در USB 3.1 نسل اول 5 گیگابایت در ثانیه باشه و در USB 3.1 با نسل دومش یا همون جنریشن دومش 10 گیگابیته. مقدار سرعت این نسخه نسبت به نسخه USB 2 حدوداً 10 برابر شده. نحوه و انتقال اطلاعات هم با هم دیگه به بررسی اونها می‌پردازیم. استاندارد USB 2 مجهز به 4 خط انتقال اتصال بودند، ولی استاندارد سوم USB ها یا همون 3.1 از 8 خط اتصال دهنده تشکیل شدن و میتونن به طور همزمان ارسال و دریافت اطلاعات رو داشته باشن و جریان برق رو هم از خودشون انتقال بدن. توی بخش دوم به استاندارد USB 3 میتونیم با افزایش سرعت به طور همزمان به ارسال و دریافت داده اقدام کنیم، اما USB 2 در یک لحظه فقط میتونست به ارسال و دریافت اطلاعات بپردازه و جریان برق رو به عنوان شارژ یک منبع تغذیه نمیتونستیم داشته باشیم. تفاوت ظاهریشون برای شناخت استاندارد دوم سوم میتونیم به رنگ پورت اونها دقت کنیم. پورت استاندارد دوم به رنگ مشکی و سفید معروف بود و در نسخه سوم اغلب به رنگ آبی شناخته میشن. بیایم سراغ کاربرد USB
C یا همون تایپ C. برای اتصال دو وسیله الکترونیکی مبدل‌های متنوعی طراحی شدند که از USB تایپ C جهت کاربرد گوناگونی نظیر اتصال موبایل به تلویزیون، لپتاپ به ویدیو پروژکتور، دو موبایل به یکدیگر و غیره استفاده میشه. مبدل تایپ C به HDMI رو ما در اینجا با همدیگه بررسی میکنیم. مهمترین و کاربردی ترین مبدل تایپ C تبدیل اون به پورت HDMI. تبدیل تایپ C به HDMI برای انتقال تصاویر نوتبوک، موبایل به تلویزیون مناسبه. سرعت انتقال تصاویر در این مبدل بالا و انتقال اطلاعات با سرعت 5 گیگابیت پر سکند امکان پذیره. این مبدل امکان پشتیبانی از تصاویر با رزولوشن بالا رو داره و شما با استفاده از مبدل تایپ C به HDMI میتونید تصاویر و ویدیوهای خودتون رو با کیفیت اصلی و بدون هیچ افت کیفیتی به اشتراک گذاری کنید و از تماشای اونها لذت ببرید. اما در USB تایپ C به HDMI میتونیم مبدل های دیگری رو هم ببینیم. تبدیل VGA در اینجا وجود داره که برای جابجایی اطلاعات و نیز انتقال تصاویر کاربرد داره. این تبدیل تصاویر از طریق تایپ C دریافت میکنن و به فرمت VGA تبدیل میشن و این تصاویر با نمایشگر یا هر وسیله که پورت VGA داشته باشن قابل مشاهده هستن. کابل دو سر USB-C از نوع تایپ C. کابل دو سر USB-C از نوع تایپ C یک کابل دو طرفه است که برای انتقال تصاویر شارژ کردن بسیار مناسبه. هم برای شارژ کردن و هم برای مشاهده تصاویر بسیار مناسبه. و این کابل به دلیل دو طرفه بودن اون تفاوتی نمیکنه که از کدوم سمت به گوشی برای شارژ منتقلش بکنی و به دستگاه واردش بکنی. مبدل USB-C یا 3.1 به OTG تبدیل‌ها انواع بسیار مختلفی دارن و باعث آسان‌تر شدن اتصال دستگاه‌های متنوع میشن. اکثر گوشی موبایل به لپتاپ‌ها و نوتبوک‌ها متصل میشن و از این نوع مبدل‌ها برخوردارن. اما اگر ما بخوایم از USB 3.1 ها و USB ها برای انتقال اطلاعاتمون به موبایل خودمون استفاده بکنیم مجبور هستیم که از OTG ها استفاده بکنیم. حالا توی بازار مدل‌های مختلف این تایپ C ها رو میتونیم ببینیم. از تایپ C به USB وجود داره تا میکرو USB به USB های عادی برای گوشی های قدیمی تر و برای گوشی های جدید تر که سرعت انتقال اینها با توجه به استانداردهایی که وجود داشته باشه میتونه حتی 10 گیگابایت بر ثانیه همین انتقال اطلاعات رو با همدیگه داشته باشن. در ابتدا توی نسل های آیفون ها ما از لایتنینگ ها وجود داشتن. پورت های لایتنینگ در ابتدا برای شارژ کردن آیفون ها استفاده می شد که به صورت سی پین بود و ظاهر بزرگ و پهن داشتن. اپل در سال 2012 در آیفون 5 کابل شارژ لایتنینگ رو معرفی کرد. قابلیت ویژه که این کابل دو طرفه بودن اون بود که در نسل های جدیدتر USB ها هم به همین صورت شده و دو طرفه بودن اونها هم وجود داره. جهت ورود کانکتور به گوشی یا آیپد بود، یعنی میتونیم کانکتور رو از هر طریقی درون درگاه قرار بدیم. کابل شارژ آیفون 16 پین داره که در هر طرف کانکتور 8 پین به صورت مساوی قرار گرفته که داخل پورت لایتنینگ رو اگر شما نگاه بکنیم دقیقاً به وضوح میتونید این تفاوت 8 پینی که در هر پایه وجود داره رو به واضحی ببینید. خب بنده هم ایمان فروردین هستم و یک رزومه رو از خودم اینجا قرار دادم و عکسی از بنده اونجا وجود داره و اطلاعاتم رو در اینجا قرار دادم. ارائه من هم در اینجا به پایان میرسه و ممنون که تا انتها همراه بنده بودید. تشکر میکنیم از شما جناب فروردین عزیز. دوستان عزیز اگر سوالی از آقای فروردین دارن مطرح بفرمایند. در غیر این صورت که تشکر میکنیم ازشون و منتظر ارائه بعدی دوستان هستیم.
خب جناب آقای جوانرودی عزیز میتونید ارائه خودتون رو آغاز بکنید. سلام استاد، صدای بنده هستش؟ بله بفرمایید. سلام دوستان، امیدوارم روز خوبی داشته باشین. من ارائه‌ام در مورد میکروکنترلرهای AVR هستش که جسارتا داکیومنتمو شیر کنم که بتونیم ارائه رو داشته باشیم. در خدمتتون هستم. ممنونم. دوستان براتون لود شد داکیومنت؟ ممنونم، تشکر. مبحثی که قرار امروز صحبت کنیم راجع به میکروکنترلرهای AVR و کاربرد اوناست. در ابتدا بیایم یه معرفی داشته باشیم در خصوص میکروکنترلرهای AVR. AVR که بنابر باور بسیار از متخصصان مخففی از نام سازنده‌های اون هست، آلف اند وگارد RISC پروسسور، که نوعی میکروکنترلر محسوب میشه. یه شبه رایانه هوشمند تو ابعاد کوچیکه که کاربر با برنامه‌نویسی قادر به کنترل عملیات آن خواهد بود. در واقع میتوان گفت میکروکنترلر AVR دارای تمام ویژگی‌های یه رایانه با قابلیت پردازش تاینی AVR یا اون AT تاینی. میتوان به موارد زیر که اینجا مدل‌هاشو میتونید ببینید اشاره کرد. همونطور هم که پیداست پیشوند AT از شرکت سازنده این میکروکنترلرها یعنی اتمل گرفته شده. سری دیگه از این میکروکنترلر سری AT مگا هستش. این سری از میکروکنترلرهای AVR مجهز به حافظه فلش 4 الی 512 کیلوبایت هستند. همچنین امکانات این سری از AVR نسبت به سری‌های AT90S و AT Tiny در سطح بالاتری قرار دارند. از جمله میکروکنترلر سری AT مگا یا مگا AT هم بهش میگن به موارد زیر میشه اشاره کرد که میتونید موارد رو ببینید. یه سری دیگه داریم به اسم سری X مگا که میتوان یکی از قوی ترین میشه گفت یکی از قوی ترین و البته پرسرعت ترین سری میکروکنترلرهای AVR. این سری از AVR که از جمله جدیدترین سری های این میکروکنترلر هم هستش دارای حافظه فلش بین 16 الی 386 کیلوبایت هستش. همچنین در مقایسه با سایر سری های این نوع میکروکنترلر از امکانات بیشتری برخورداره. برخی میکروکنترلر سری X مگا هم مانند سری های بالا میتونید اینجا ببینید. سری AT90S که با نام کلاسیک شناخته میشه از اولین سری‌های میکروکنترلر AVR محسوب میشه که امکانات نسبتا کمی هم خوب قاعدتاً داره، چون اولین سری بوده که عرضه شده و مدلاش هم برخی مدل‌ها رو میتونید اینجا ببینید. و در اینجا ما 20 نوع میکروکنترلر AVR رو معرفی کردیم که دقت کنید کاربرد هر کدوم با توجه به سری که دارن این میکروکنترلرها شناخته میشه، یعنی کاربردشون گفته میشه که حالا فکر کنم دونه دونه بخوام اینا رو بگم یه مقدار هم حوصله ممکنه نکشه و هم یه ذره وقت گیر باشه. بخاطر همین این همه اینا رو من در پایین داخل یک جدول بررسی گفتم. اینجا میتونید ببینید که هر کدوم از این میکروکنترلرها سازنده چیپشون که همه میکروچیپ هستش و پای پکیجشون یا SMD یا DIP، حافظه‌شون متغیره، همون حافظه فلششونه، حافظه EEPROM نه، حافظه فلششون، فرکانسشون که متغیره و همشون هم تقریبا 8 بیتی هستن و همچنین تعداد آیو اینپوت آوتپوتاشون با هم مقایسه شده. اما اینجا یه بررسی کنیم نگاه کنیم کاربرد سری AT تاینی میشد مناسب برای عملیات‌های ساده با حجم کم و کارایی بالا. سری AT مگا میشد امکانات بیشتر نسبت به سری AT90S و AT تاینی مناسب برای عملیات‌های سنگین‌تر با حجم بالا و همچنین سری AT90S که اولین سری میکروکنترلر AVR بوده و مناسب برای عملیات‌های بسیار سبک به دلیل امکانات کم از این سری میکروکنترلرها که اصلا دیگه فکر نکنم خیلی هم خریدار داشته باشه. تشکر میکنم که وقت گذاشتید، گوش دادید و همچنین از استاد گرامی که به من فرصت دادن برای ارائه. خیلی ممنونم. ممنونی از شما جناب آقای جوانرودی عزیز. خب ما یک نفر دیگه رو میتونیم بهش اجازه بدیم که در واقع ارائه خودش رو انجام بده و اگر اجازه بدید جناب آقای محمد رضا کریمی نژاد ارائه خودشون رو انجام بدن و ما بقیه دوستان هم انشالله در جلسه
آتی و آینده انشالله ارائه هاشون رو بتونن انجام بدن. خب جناب آقای کریمی نژاد عزیز ما در خدمتتون هستیم برای ارائه. خب جناب آقای کریمی نژاد ما در خدمتتون هستیم. دوست عزیز میتونید ارائه حالتون رو آغاز بکنید. سلام، صدای من میاد؟ بله بفرمایید در خدمتتون هستیم. فکر کنم متن ارائه به هم ریخته، درسته؟ بله آها. خب من صفحه‌مو رو شیر میکنم، مشکل نیست. الان صفحه منو داریم؟ بله بفرمایید در خدمتتون هستیم. خب قربان شما. خب بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه لحظه فقط من اینجا بررسی کنم. آها. دو تا ارائه میخوام بدم، حالا هر کدوم کلا کوتاهن ولی خب به صورت مختصر. اولیش در مورد انواع پورت، حالا پورت های تقریبا جدید، و دومیش هم در مورد انواع میکرو کنترلر های پیک به اصطلاح یا PIC. پورت رایجی که خیلی در واقع رایجه پورت USB که حالا تایپ های مختلفی داره، مثل A و B و حالا تو بعضی موارد تایپ C و ورژن و چیزی که خیلی 1 2 3 فلان بهمان. USB 3 نسل جدیده که حالا جدیدن 3 و 1 و 3 و 2 هم اومدن و 4 هم داره میاد و فکر کنم اومده و سرعت بسیار بسیار بالایی داره و مزایا و معایبی که پورت USB داره اینه که هزینه زیادی نداره. خب این یه مزایا حساب میشه، نحوه استفاده ازش آسونه. هر چند نسخه 3 و 4 این دستگاه، این در واقع درگاه سریه ولی به پای کابل لن یا اون اترنت و فایر وایر نمیرسه که شرکت اینتل ساخته. حالا در مورد پورت تاندربالت بخوایم صحبت کنیم، یا حالا بعضی میگن تاندربالت، بعضی میگن تاندربولت، یه رابط سخت افزاریه که طبیعتاً یک کابلیه که به ما کانکشن میده، اتصال میده. تاندربولت ترکیبی از PCI اکسپرس و دیسپلی پورت که حالا فکر کنم خیلی شنیدین دیسپلی پورت و PCI اکسپرس رو توی مادربرد و دیسپلی پورت، اون کابلی که تقریبا شبیه VGA اتصال برق هم داره، خیلی سرعت بالایی داره. به طور مثال وقتی میخوان یک کارت گرافیک اکسترنال رو وصل کنن از تاندربولت خیلی استفاده میکنن. یه سری مزایا معایب داره، هزینهش خیلی بالاست تاندربولت، سرعتش ولی خیلی بالاست در عوض، و در مقابل حمله به حافظه یا DMA اتک، دایرکت مموری اکسس، خیلی ضعف داره. یعنی راحت میشه با استفاده از حملات سخت افزاری اون رو دور زد و اطلاعات رو در واقع کش رفت. پورت فایر وایر که
در واقع برای معمولا دوربین‌های دیجیتالی و اسکنرها و آردای اکسترنال استفاده میشه که سرعت بالایی داره، در عوض هزینه‌ش هم بالاست، هر چقدر به قولی پول بدی آش می‌خری. فاصله زیادی رو پشتیبانی میکنه. به قول اون دیستنسی که کابل ما مثلا فرض کنیم میخوایم 10 متر 20 متر 30 متر رو با یک کابل مثلا فایروایر کانکشن داشته باشیم، از این کابل میتونیم به راحتی استفاده کنیم. حالا این ور بریم سراغ میکروکنترلرهای PIC. یه نوع میکروکنترلر هستن که توسط کمپانی میکروچیپ و ساخته شدن و یه محبوبیت خاصی بین طراحان صنعتی، حالا کار آزمایشگاهی و سخت افزار این حرفا پیدا کرده. سری های خیلی خیلی متنوعی داره. سری پیک 10F و پیک 12F این سری قدیمی ترین سریه، اما سادگی کار با اونا و اینکه خیلی ارزونن باعث شده که تا الان بمونن. که میبینیم مدل های متفاوتی داره. مثلا معمولا تعداد پینای همشون 6 یا حالا یکیشون 8، حد اکثر سرعت سی پی یوشون تا 32 مگاهرتز میره، حافظه به کیلوبایتشون حتی تا 3.5 کیلوبایت میره، ولی نسبت به میکروکنترلرهای جدید خیلی زیاد نیست این ارقام و اعداد و آمار. سری در واقع پیک 16F یکم در واقع خیلی بهتر از مدل پیک 10F و 12F. نهایت سرعتش 48 مگاهرتزه که حالا من اینجا اون رو لیست نکردم، فقط 20 مگاهرتز رو شیر کردم. حافظه تصادفی همون رمش به بایت تا 1 گیگابایت میره، ببخشید تا 1 بایت در واقع یا 1 کیلوبایت میره، 1024 بایت و این هم مدل های مختلفیه. سری پیک 18F هم قوی ترین و جدیدترین میکروکنترلرهای 8 بیتی پیکه که مدلاشو اینجا آوردیم. مثلا تا 48 مگاهرتز هم حتی داره. تعداد پینای 28 میبینید که در مقابل پیک 10F خیلی قدرتمندتر شده. حافظه به کیلوبایت رفته تا 48 و 32، حتی یه زیر 16 اصلا نداره. حتی حافظه به تصادفیش یا همون رمش به بایت تا مثلا 3800 تا نزدیک به 4000 هم رفته. در کل توی نسل‌های متفاوت این آمار، مثلا آمار مهم خصوصیات این میکروکنترلرها داره افزایش پیدا میکنه، مثل رم، مثل حافظهش، مثل حد اکثر توان سی پی یوش و مدل های دیگه هم داره، ولی من سعی کردم به اختصار چندین نمونه رو به صورت کلی نام ببرم. خیلی ممنون که گوش دادید. ممنون از شما جناب آقای کریم نژاد عزیز. خواهش میکنم استاد. دوستان عزیز خیلی ممنونم از ارائه های خوبی که انجام دادید. اگر اجازه بفرمایید من یک حضور غیاب بکنم و بعد دوستان میتونن کلاس رو ترک بکنن و در اختیار خودشون باشن. آخر هفته خوبی رو براتون آرزومندم و انشالله که موفق و مؤید باشید. خب جناب آقای آریا رشفنملی، جناب آقای آریا شیرزایی نژاد، جناب آقای بهنام مختاری، جناب آقای حمیدرضا کریمی، جناب آقای کوروش
جناب آقای سید حسین سید جلالی اقدم، جناب آقای سهیل مبشر امینی،